خدا را شکر عزیزان من، برادران من. پروردگار عالم توفیق داد که شب دوم را و مجلس سوم را مودت کرد. لطف و کرمی از این خاندان است و یک نظر خاص پروردگار عالم شامل حالی از ما شده که در این شبها باید در سفره حضرت امام حسین علیه السلام بهترین استفاده را باید کرد، بهترین فایده را باید بال کرد، خوبترین فایده را باید از این مجالس بال کنید. از این شبها عزیزان من بسیار مهم، یک تبدیلی، یک تغییری، یک چنجینگی ما بین کو باید پیدا کنیم. عزیزان من، شما که در استرالیا قرار دارین بسیار به شدت یلغارها از نگاه فرهنگی منتظر یعنی اولادهای شما هستند، فرزندهای شما هستند. اگر اولادهای شما در این شبهای آینده نوردین چرا کوشش کنین برین عمرهایش، اگر مثلا 10-12 سال هست. خود از این مجالس ها اثر داره، تاثیر داره. تاثیری مگه تاثیر وضعی، در علم اصول مگه تاثیر وضعی. سمای گولی که مخرم طور ختم کارهای خوب و مجالس ها اینها اصلا که یک افکت داره و شما میتونی برپور که استفاده کنی از این مجالس ها. اگر بر فرضی که بزرگان امیر مگه اساتید امیر مگه اگر در ماه محرم اوج 10 روز برای اهل بیت، برای ائمه معصومین ازمو بسیار مهم بوده، سپیشل بوده. یعنی از این 10 روز بزرگان ازمو خصوصا امام ششم ازمو و پدر بزرگوار ازمو همین که اولین محرم شد دیگه او را لا یضاحک، او را نمیگردید که کس خنده کنه، امام را نمیگردید. یک برنامه بسیار مخصوص سپیشل جور میکرد ائمه اطهار علیهم السلام. شما عزیزان من خانه های خود بگیرین سیاه پوش کنین، یک فرموله خانه خود بگیرین آزاداری ولی جور کنین، بینر بزنین، صبح که بار میشین تلاوت قرآن منین یا هر چی بیشی که اولادهای خو که زن و بچه خو یک کنچه ولی یگو منی تیوی یگو نوها بزنین ماتم کنین خودونشون که اولادهای خو بشنین. 4 نفر فیملی هستین، 2 نفر هستین، 3 نفر هستین، فضا را اما اتماسفیر خانه را او را یک ازا خانت که درست کنین خانه های. پس سوال پیدا شده منی نو نسل، منی از جوانهایی که ششته اینها که مثلا اینا چیه؟ خدا شاید از زن من اولادهای شما را هیچ چیز نجات داده نمیتونه آینده 10 سال 20 سال. ما که در تو منون انالایز از من نمیه که فقط امام حسین میتونه مجالس این میتونه شما رو بچاو کنه، پروتکت امی مجالس هی هستن. و وقتی که امام حسین علیه السلام این خاصیت را دارد تحریک چی اما موومنت چی، خب ما چرا استفاده نکنیم از زیبا بودن حادثه عاشورا یا حادثه موینسیدنت که شد او این از من که امام حسین دسته های از مور میگرد، چنانی که حضرت هور را گرفت، چنانی که جان را کسته گرفت، بسیار زیبا هسته. زیبایی های عاشورا را در اون گفتید. ساز چی اون نکته ای را فراموش نکنید زن من، اگر دقت کردین متوجه باشین نکته ای عالم غیب دمانی سخنرانی خو ما لابلایش مطالب عالم غیب رو
باوندری رد باوندری از ملحدا و ایتیستا امیه ما بار بار گفتم اونها دمزی دنیا موها کجا هستی مؤمنه مو یک دنیای وسیعی که است منتظری از ماست اشاره میدم برش است لذا کلانترین وظیفه شما زنی من پدرهای عزیز مادرهای عزیز شما خانه خور خانه ازا جور کن در ماه 2 ماه هسته چه معلوم میشه یک روز پدر استاده مادرم استاده شونه 2 اولاد فرزند که استاده یک نوحه را از ایگو کس اگر یاد داری خواه اگر یاد نداری یک نوحه را بیزن همونجی ماتم کن برای خانواده خو یک مسئله ازاداری رو بسیار جدی بگیرین یعنی سیریس باید بگیرین را نه فقط در مسجد اینجا بیرین چیه اگر اینجا مورین خوبه خیلی خوب است ایام حزن جور کن ایام حزن دیگه یعنی غم خانه خور ایام غم کیسه جور کن نه قاش پیش نکسته کنه ورمگه او غم قاش تروش کی مونه نه هی سوال پیداش نه کوئسچن پیداش نه که خانه از ما ازاخانه چیه سیاه چیزا چیه بریش کالای سیاه جور کو بری اولاد خون دمای محرم تا مای سفر است میترین دی دوما از نهزت حسین از این سرزمین کربلا از وجود مبارک و عبدالله علیه السلام که چه زیبا هست که دستها را میگره خدا شاهد میگره زیر پرچم اهل بیت میتونیم و زنده بیایی اولادهای خدا هیچ چاره نیست چاره دیگه there is no any way راه نیه نمیتونی شما اولادهای خودش تب کده نمیتونی و ما خبر و ایلا نابود میشه نزانی من اولادها نابود میشه یک کنسرن بسیار خطرناک خطره گنجی آویزا هست دبری از موها امام صادق علیه السلام هم ششم از مو مجلس را دوست داره محبت داره نکته عرفانیش خبری چیه که امام وقتی که مجالس رو مگه ما خوش دارم معنیش است احب مجالس الحسین معنیش است که یک نظری خاص هم بزمونه یک توجه خاص کنه یک کنسنتریت داره برای مجالس از امام ششم از تو هم در مجالس حسین ما توجه خاص مون توجه خاص کنسنتریت نمونه فقط الکتریکلی کنسنتریت است که ما تو یک چیز هم میدونم و او از تمام کده زیاد زیبا می است زنی من که نسل از محفوظ مونه از این دنیا از این گمراهی از این بدبختی ها مخور دی دنیایش شما برابر کردیم گاڑی شما شیر دادین خانه دادین کاشانه دادین محل دادین بیلدینگ دادین هر چیز دادین مهیا کردین مسئله روح شد شکار مونین مسئله فیوچر شد شکار مونین دی دو ما خانه خو مجالس برگزار کردین زنی من نه یکی ما از خاطر خودتون میگم که مرا خودتون شما بخوانید خانه یک برکات معنوی پیدا میشه برادران من این مجالس را ریزه نگیرید این مجالس با وضو باین همین جگر جایز میں وہ کسی کی وزیر منسٹر آف امیگریشن باشه مگر کسی کی بریجنگ ویزا استازی بات سواش و مسا فار ایگزامپل باین ما نیم گنٹه تقریر منم ویزای شمورم میدم مولا چما که سنی تر بور مش ولا خاو کنه کس صحیح نه چرا چون که تو مو امپورتنس بودن امزورا فهمیدی اهمیت از کار رو فهمیدی اهمیت از شخص رو فهمیدی این یار یک آدمی خاص میده
بزرگان امیر مگر تو در مجلس امام حسین مادی با وضو بیا کوشش کو زنی من کوشش کو ال نگه د خلاف اسمه گو گپ بگین مگر کوشش کو حتی الامکان اگر پاسیبل است بریتو مصروفیات دنیوی خو کم حتما د مجالس های بودن شریک شو مشغولیات دنیا خو کم اگر کاروبار دارین میتونین که گفت دیگه نفر مورا خود تو کوشش کو نسبت به یگو حصه از آزاداری را در ذمه خود بیاری نمیتونی آقا مصروف هستی زیاد مصروف هستی هم 20 تا $50 خود نمیتونی نظر کو یگو کار کنو دی دوما خدا شاید آقا میده به قول استاد علی در مشهد یک بنده خدا گفت اما تاجران نموشن یک مدو نموشن در هر کاروبار دست میزدم نموشن چیکار کنم گفتم شیربور که امام حسین صحیح شد شراکت چطور یگو قطره یگو ازادار را خدمت شد کفشه را درست کو اون کفشه های مونجی که است یک شاخش یک جای دیگه جای لذا باید خواو نریم با وضو بیا این مجالس صاحب ازا دارن صاحب در از خود کو صاحب ازای از این مجالس امام از موستد زنی من امام از موستد مواظب باش نشنه که امام باشه و درو برکات درو میده برکات معنوی درو میده شما در عالم خبروت باشی یک صلوات میخوام توجه که نظر ما زیبایی عاشورا که امام چطور کمک منه موره مطلب بخوایم بگویم بس در سرزمین کربلا گفتم کمک کرد حتی در دنیا هم امام کمک منه من زیارت عشا میخوانی اللهم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود امی که در من قبر که ما وارد شدم خدای تو شفاعت یا حسین تو شفاعت از من و این بزرگوارا که است کمک منه در فریاد از ما میرسن وقتی حضرت ابراهیم علیه السلام خانه خدا را بنا کرد درست کرد مکمل کرد از طرف خدا امر شد که یا ابراهیم مردم طرف حج کوی کو خدا آواز از متا اینجا نموره مایک خونه بود دیگه ما چطور مردم به اون که بیا طرف حج از خداوند متعال توجه که نزنی من خداوند متعال گفت که ابراهیم تو آواز بدی رساندن چی کاری است من ذمه از ما است که ما دعوت توحید را دعوت حج را در گوشه های عالم انسان عالم که برسن کاری از ما این معجزه از ما خداوند متعال در ذمه گرفت اگر حج انسان که رفته باشه کنار حج یک دونه سنگ بریزو بال کدم نشی شالی بند بریزو حضرت ابراهیم بال شد ای انسان ها باین به طرف توحید باین به طرف حج باین امروز ما میگن او حج جهانی امام حسین هم خداوند متعال مانند شبیه حضرت ابراهیم امام حسین در سرزمین کربلا در یک مکان مخصوص در یک زمان مخصوص اسپیشل تایم یک مخصوص لوکیشن زمین را گرفت عصر عاشور بسیار در کم مدت چی گفت هل من ناصر ینصر هل من ذاب یضب عن حرم رسول الله آیا کسی هست که حسین را یاری کنه کمک کنه آیا کسی هست که از حرم رسول خدا کس محافظت کنه این پیغام را خداوند متعال مانند دعوت حضرت ابراهیم علیه السلام تا قیامت را جهانی کرد کی تصور میکرد که زمانی استرالیا باید مجلس برگزار شد زمانی افریقا که است بورتوک میگنی حسین استغاثه بلند کرد البته یاد شب نره
استغاثه ای که امام حسین گفت که ای انسان ها که در تمام عالم شنید که مرد کی کمک موند، در حقیقت آیا شما خیال میکنید که امام حسین کمک نیاز داشت؟ امام حسین میخواست هلپ کار داشته؟ نه زنی، امام حسین میخواست که کمک از مور کنه. من زیارت رجبیه میخوانی لبیک لبیک یا داعی الی الله، ما لبیک میگم تو را. امام حسین رو میگه که تو که طرف دعوت به طرف خدا گفتی لبیک میگم. یعنی او که در 1400 سال پیش در سرزمین کربلا گفت هل من ناصر ینصرنا، او یعنی که در زیارت رجبیه که ما رو میخوانیم معنیش که یا حسین این دعوتی است در فقط در یک زمان مخصوص محدود نبود، لیمیتش نبود، بلکه وسیع تا قیامت رسته و ما هم در لبیک میگیم. اصلا عزیزان من کربلا توجه کنید، اصلا کربلا مخصوص به یک زمان نبوده، در روز عاشور این وقوع پذیر شد. در حقیقت پروردگار عالم اما مسئله غیب نمیگم، در حقیقت پروردگار عالم در عالم زر، در عالم میثاق قبل از این دنیا از امام حسین عهد گرفته بود که باید، و امام حسین وعده کرده بود که در سرزمین کربلا ما قربان شدنی است. تمامی از مؤمن قرآن هم است، در عالم زر در عوالم های ما بودیم، از اونجا ما کسب نزول کردیم در این دنیا هم دیم، در دنیای ملک مغیره. دنیا رو معنیش خبری؟ دنیا بوده دنوا، در منی عربی دنوا بوده دنوا، دنیا شده در حقیقت دنوا مو ادنا بوده، پسته. دنیا پسته، ما از عالم ملکوت در عالم اینجا بودیم. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. در عالم زر از امام حسین عهد گرفته بود، چنانی که زنی من بعد از این مرید و دیگر دنیا هم عوالم ها هسته، یک عالم نیه، یک عالم، دو عالم، سه عالم، 4 عالم هسته. بعضیا 7 عالم را کسته مگه، بعضیا 12 عالم را مگه. قبل از که در دنیا هم بوده چندین عوالم بوده. یکی از عوالم، یکی از عالم ها، یکی از جاها قبل از که در دنیا ما کریت شونی. بعضیا گفته که لفظ انگلیسی نیش خیلی کرد تا که جوانام کم بفهمن. مو کم دی یعنی مور به وجود آورده، مو آقا چندین عالم را تیر کردیم. بحث های فلسفیه. ما میخوایم بگم که کربلا در محدود به زمان داعی عاشور نبوده. بسیاری از انبیا وقتی که برش مصیبت بیامد، برای حضرت ایوب مصیبت سخت‌ترین مصیبت آمد، لیکن حضرت ایوب وقتی که میشنوید مصیبت امام حسین را گفت لا یومک یا ابا. حضرت یوسف همیتر، دیگه پیامبرها هم همیتر، حتی حضرت آدم. پس معلوم میشه که این واقعه قبلا بیان شده. حبیب ابن مظاهر یک داستان بسیار جالب، اگر خواهش شما یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. حبیب ابن مظاهر که تقریبا 94 سال بود در سرزمین کربلا به شهادت رسید که شو کلی مسلم ابن اوسجا فرار کرد و سرزمین کربلا رسید. حبیب ابن مظاهر که میسر تمار شیشته در یک جای آدمیش درو قصه مونه، دو دوست. حبیب ابن مظاهر مگه به میگردون تو را که در از خاطر ولایت علی در درخت که ساویزا میشه زوان تو که استبور مونه، پیشینگویی مونه. حبیب ابن مظاهر نسبت به میثم تمار، حبیب ابن مظاهر میثم تمار مگه که تو هم که است میگردون به خاطر حسین علیه السلام سر تو بین نظام که است مونه. آدمیش درو قصه مونه، چند نفر در اون شیشته. عجب غلطایی در روزه داریه، چی دروغایی در روزه داریه. یا تو
نفرای دیگه اونا هر کس امیتا که شاید یک لگه بزمر که رو لایف گوش کنم میگم آخوندی و نشده 14 سال کجا بیکورد زندگی مونی درو now it is the technology که ستا تکنولوژی دور است سوشل میدیا یا فلان است 14 سال پیش درو که است رجعت پسندی رو درو تو چیز مونی خندش مایا حبیبی من مظاهر کدی میسمی تمار درو یک دیگه خود پیشین گویی مونه اول میاردو مجيب غطام يزد دروغا دمزيد دوران رشيد كسته يكز اصحابي خاص اصحابي السر امام حسين امام حضرت علي عليه الصلاه والسلام است وتير مشان امزينا فراكي نشتكي ياردو دروغا بقى اميجي ميسمي تمارا كدي ميس ابي نديدين چرا دیدی چند دانه کس دروغان گفت تو چی دروغ گفت که مو یکشت کربلا فلان ازی روشید توجه کن روشید چی مگه ایر گفت ایر نگفتن که حبیب ابن مظاهر که سرش بالای نیزموره و اون نفری که سر حبیب رو گرفته 100 درهم میده شده یزو قدرم زیادتر ایج کد یک داستان رای زیادتر وای خوی کرده شد سیمه دروغ هم پیدا کردی دروغ کو اینا اصحاب سر بودن روشید ولی انسان ها خوشا به حال یزید بزرگها از اصحابها که اسرار و سر چیزهایی که اهل بیت میدانستند اینها از اونها گرفتن از زن صاحب کرامت شد او شما صاحب چی یک پرده خانه پیدا کردی گاڑی پیدا کردی لینڈ کروزر پیدا کردی بنز گاڑی پیدا کردی ال استرالیا ممدی دیگه چالو بالوم کی مونی کویتم کی موری زیش که سر آب و هوا خوبه کویتم موری کم ذره یا کو جای دیگه دیگه بعضی یورپ برا کی کویتم مور کم سفیده اینجا گو چارگوز خاطر پولشن بشغل شده سیاه شده از اینش کی موره وای فلان جای مثلا آب و هوایش مر خراب کرد آب و هوای کویتم بسیار خوش کرد نمونه کسی کریم باید بیزنه مخد از هیچ تا فخر مونی فخر درجه چی کنه انسان زن فخر برهزی کنه که ما اصحاب سر امیر المؤمنین باید دوست شدیم اینا خو زود گذره دیگه همون میس ورلد که سمونی گاه زمان منی میگزین میمد که میس ورلد شد یک چرا تاج کستر پهناو منشره کلام کس ساڑی یا شراره یا میده شیره او دیگه سال ممکنه میس ورلد نشنه یا زیادت 3 for 3 years آخری فون روی زو پینڈی پینڈیه آخری جوریا پیدا منه او مو هم جوان بودیم مست بودیم وقتی فوتبال بازی میدیده گرمی کست گلستان ترام حال نمیتونی حال کست ضعیف شد مندنی چیزی که باقی ممنه او روحی است دوست زن او روابط تو کت خدا هست علامه طباطبایی رحمت الله علیه که آخری وقت آپریشن منشیره نمر بیهوش نه بیهوش هم نه منشیر ذکر مکو یادداشت چی فل ختم شده بود یادداشت چی حتی این گلاس یاور که تشنه شد نمیفهمید که ما بال کنم لیکن ذکر الهی را ذکر خدا را فراموش نکردم یک صلوات بخوان محمد وقت امام حسین دلسوز مسته هل من ناصرین ینصرنا کی مگه معنیش اینه که نه ظالمان او کمک نمیخواید بلکه مور کمک مونه مور درو دسته های مور میکره مور میخواید ببره به طرف پروردگار عالم دستگیری مونه خدا شاهده امام حسین علیه السلام اگر در سرزمین کربلا تنها بود و در شب عاشورا ابا عبدالله علیه السلام در خیمه که تمام رشند گفت شما باید لیتار گل که بورید اگر 100% میتونه اگر تمام ورفت ابا عبدالله علیه السلام که اهل و عیال خو مقابله میکرد عهد بنده بود بسته بود امام حسین ضرورت نبود که کسی دیگر
امام حسین کی میگه هل من ناصر ینصرنا، زیباییش اینه که او میخواد زیر کمک که میخواد در حقیقت ما شما رو کمک کنه، نیاز به کمک نداره. در این قرآن ما میخوانی که منزل الذی قرض الله قرضا حسنا فیضاعف یا یضاعف. مگه خدا مگه کی است که خدا را قرض میده، قرض حسنه میده؟ بابا مگر خدا خزانه الهی داره؟ مگر اینقدر تمام دنیا کائنات بادشاهوں کا بادشاہ او چطور از انسان قرض میخواه؟ از او بعدم درو چی میگه؟ من قرض بدی فیضاعف، ما اضافه مون، پس معلوم میشه خزانهش بسیار وسیعه. در حقیقت خدا میگه اگر یگو بنده از مرا قرض دادی، مطلب مرا قرض دادی، ما اضافه مونم تو قرض تو را. و خیال من یزنانی من برادرانی من که ما اگر $10 $20 $30 مرا اینا نگفته که ما این کبارم، خود ما درو دمزی چند روز اوزار میگردم $40 کی برای همین حال را مثلا یک کمک شونه برشونه پیسه شی حالی که اینجا ولا خدا خود چی $10 تا اومد باشه. $20 از تو کسی یک دونه قلفی مخیاج کنی، مده مهربان چمن مرفتی تو $20 کسی 3 دونه قلفی میده. قلفی اخ امور تو همت نمیتونی که مونږ بیندسی. در واقع امام کس ما یه دسته های از مرکز زی استغاثه مگه بیا ما میخوایم تو رو ببرم. متوکل عباسی که یکی از خلیفای بسیار غلیظ پست بوده، میگه که بیا ما امام هادی را کس ایرا کم زرا گوشت کنم که خیال تو باشه که نشن خلافی از تو قیام کنی. 90,000 فوج، چند هزار را؟ 90,000 فوج را سپاهیای خود میره مگه خاک را جمع کی یک کلان کوب جور کی بس خودش مبور لین ساده شی برای کو مور ساده وشه که امام هادی را کوی نمگه توخ کو قال تو باشه اینی قصد که است فوج از مایه امام هادی مگه خو از مرم توخ مونی مگه طرف آسمان توخ کو طرف آسمان توخ مونه که شرق تا غرب ملائکت الله هستن. امام حسین علیه السلام نیاز به کمک از ما شما نداشت. امام حسین علیه السلام نیاز به مدد از ما نداشت. امام حسین حضرت زهرا سلام علیها نیاز به از این گریه های از ما نیازن من. اونها میخوایم ما خود مو از طریق از این گریه، از طریق از این ماتم، از طریق از این ماتم مو بال بوریم برسیم به خدا، برسیم که هدف زندگی انسان به خدا است. مگر مامون رشید که متوکل عباسی غش کرد بیهوش شد بال شد گفت دیدی فوجی از من احساس زنی من در مجالس حسین علیه السلام که من مواظب باش، احتیاط کن، با ادب بیا. گفتم اینجا صاحب ازا از خود دارم و الا زن من اعمال کمی از مو، اعمال شکسته از مو، اعمال دست و پای شکسته از مو، این نمازها که مو میخوانیم همزو خاطر در روایت است که نماز خواند 3 مرتبه بگی استغفر الله و اتوب الیه. ما برای نماز کو استغفار کنم، برای نماز کاروبار پرفیت کنم، برای نماز که سکر فلان نفر ملاقات کرنی استم ذهن برابر کنم، تمام کار. امام سجاد سید الساجدین چقدر عبادت کنه، سید الساجدین سردار سجده کنندگان است. او درو چی میگه که ما برای اعمال خود تکیه نمونم خدایا، ما برای چی تکیه مونیم؟ به فضل که علینا، فضل است. مو دعا بخیزانی من الهی عاملنا بفضل، خدای تو در روز قیامت کت فضل خمور ببر روبروش کو و حساب کتاب کو، ولا تعاملنا بعدلک، عدل نکو، عدل کدی کار مو تماما. نفس مردرو داده، اولاد داده، زندگی داده، صحت داده، ما چی شکریه زور ادا میتونم؟
خدایا تو کت فضل خو مورا پیش ببر. یک صلوات دیگه بخوان محمد. خسته خو نشدیم؟ یگو کس کس نعره بیزه تاکي کم ذره مردم سشنه یگو نعره بس از آنی من یک دا پوزدم دیگه وقت میگیرم تا مطالب را بیرسند. مو از بسیار دور مایم. باور که مشکلات زیاد است. باید منجی یک کلمه یک مطلبی دست مطابق کنی. از اساتید دیگه شنیدیم، از بزرگایی که شنیدیم، نشست برخاستایی که کردیم. میخوایم اون نکات را شما بیرسند. کد از مساعد بدیم ان شاء الله دم چند شب دیگه مستیم تا بیتنی از سفره الهی، از سفره بخش بسیار وسیع استفاده کنیم. امام صادق علیه السلام میگه که کسی که خالصانه بلا را، مشکلات را صبر کنه، خداوند متعال با چیز شده. یک عنایت خاص مونه، یک عنایت خاص داره برای مشکلات گرفتاریان. ناله نکنه، نه فقط برای از شخص بلکه برای اطرافیای از. مثلا چطور حضرت یوسف علیه السلام چندین سال، 20 سال تقریبا صبر کرد برای جدایی از پدر خود. برای چند وقت صبر کرد. آخر چیکار کرد؟ خودش عزیزی مصر خدا جور کرد. از اون بر او قحطی که بر مصر آمده بود، به برکت از صبر حضرت یوسف اس قحطی را ختم کرد. لیکن امام حسین مصیبت یوسف کجا؟ مصیبت امام حسین کجا؟ امام حسین صبر کرد. نه فقط صبر کرد، شکر کرد. انسان در مشکلات موشمو نالو فیغان مبور موشه شکایت منیم از خدا. اونا و بزرگوارا صبر کنه. حضرت یوسف صبر کرد، مصر مشکلات حل شد. امام حسین صبر کرد تا قیامت را هر کسی که در دسترخوان ابا عبدالله علیه السلام میشنه بهره‌مند میشه از این بزرگوار. این سنت الهیه. خدا وعده نده. این امام از مومه بلای یوسف هیچ چیز نبود که است. مشکلات حضرت یوسف هیچی بود در مقابل مصیبت ابا عبدالله علیه السلام. بس یک داستان بگم زحمت شما رو تمام کنم که بر مصیبت امام حسین زمین و آسمان گریه کرد. یکی از بزرگا بود آقا جعفر آقا مجتهدی مرشد. بس این تازه فوت کرد در انسان. بسیار عجیب کسته انسان بود. گفت خدایا توجه کن. خدایا گفت یک ذره هم شک ندارم که اعلم در مصیبت ابا عبدالله علیه السلام گریه کرد. لیکن میخوایم یا خدا امیر کردی چی میخوام بگرنم؟ گفت چرا؟ خداوند متعال مکاشفه کرد. برش در سرزمین کربلا واقعیش نشود. واقعا گفت امام حسین علیه السلام که زوجنا مفت در شهید میشه. اعلم در گریه. زمین و آسمان، ملائکه، نباتات، جماعات، درختها تمام در اوکسته بر از این مصیبت از این بزرگوار گریه مونه. مصیبت چی قدر بزرگ؟ این قدر بزرگ. برای از این قدر مصیبت خو ای آقای ما، ای بزرگوار یا ابا عبدالله علیه السلام فرزند حضرت زهرا صبر کرد. نه فقط صبر کرد، شکر کرد. امروز ما میتونی از او شکری از او که مصیبت را او بال کرد ما شما میتونی در استفاده کنید. خود بیرسند به خدا، خود بیرسند میتونیم به پروردگار عالم. خدایی اگر شد این مشکلات شما حل.
گیر یک سایکیست کست سایکولوژیست که نمیتونه او ما گیر فلان رفتم $300 خم میدم دوایام میدم کوتون گولیام. انسان اگر خدایی شد سایکو نمیشه، مریض نفسیاتی نمیشه. اصلا تو که یک هستی خود رو وصل کده کنکت کده کیو تو نمیله تو سایکو شونی. در خانه های خدا رو بیرید جنگ های فیملی ختم میشه. یک شوهر اگر خدایی باشه اونگه ما مر کی حق داده که ما زن خود دوکری کنم فحش زبانها بگم ای کبابیش دو بزنم. بعضی از مردها دیدی فورا تاکشیش ای کبابی زن خود دو بزنم او ای کبابی زن فوت کرده بیچاره. اما ای کبابیش چرا دو بزنی؟ پدر مادرش بیچاره چیکار کرده؟ او فوت کرده و الان برزخه. بعضی که جذبه ما بعض از مردها میگه خدای تو رو میتره خود مرتد. از اون به زنان که است اگر خدا باشه خدایی اگر باشه آن دیگه ببخشید چون مو 10 سال شده رفتیم دیگه خبری باز مثلا میگه زنا تو کویته که بوده کو دیپندبل بوده علی ایندیپندنت شده هم سنترلینگ منتلینگ پیسه میسم ده کم طاقت قدرت گورنمنت کم داره شده هلپ مونه دیگه های بیچاره گاری مسئله شو گار کسته شوهر را کسته از تمام چیز دور. یعنی چی؟ خدا خواسته داره خدا تو مونه. حق و حقوق رایت زندگی خود تو کدو اونا که فولفیل کنی یا رعایت کنی شده و در جای خوب لیکن از اون بتا خدا هست. سبا شما یکی از زیبایی های عاشورا ایثار است. ایثار فداکاری زن شوهر اسپرین وایف کسته اگر نسبت بیگی خوب فداکار نبود چند مدت بعد فیل است. کمپرومایز زندگی مونن لب والا زندگی نمونه. خدا نیست وسط است. بس حزانی من خدا مورا توفیق بده مو شما آهسته آهسته بوری که طرف خدا زندگی خدایی را انتخاب کنی. هدف زندگی هدف مجالس ابا عبدالله علیه السلام همیه که مو کدی عالم غیب کدی آخرت کدی مسائل قبر پرابلم قبر است که از نامو یک اونسی پیدا کنی. بس یک داستان بگم که تا ذهنش مو بری مسائل آماده شد چون چه مضمون است. ریل دمنی سید آباد واقع شد. سید آباد کویتا یک بنده خدا فوت مونه النمایش اگر بگم بازی فول میشناس نامش نمیگم اردویش سید آبادی مو هم زندگی مونده میشتیش. این بنده خدا یک فوت مونه در قبرستان زارت قبرستان نو رشید هم دیگه نقل میکرد یک سید آباد بچه کسی نقل گفت که یک نفر آمد بری شانه من دوست من تریشت استایو مو مرده را گذرو تام کنی میت را یار چقدر دیروزی زنده بود یعنی دنیا 11 بجه گمان تر دمو دوران قدرتی چای من نوٹ کردم مثلا این آل سوال 9 بجه است او چه بود 11 و 15 سوا 11 بود مفتمان یار عجیب است دنیا میتر خلاصه وربریش خاک انداختی و دفن شو تمام رافت. یک دفعه میگرم که صبح اعلان میشه که فلان نفر فوت کرد عین مو 11 بجه و سوا 11 بجه امی نفر که درو دوباره از مرتکب میزد خوشی منی خبر بود فوت کرده بود گیس گرفته بود. یعنی دیروز درباره یک دیگه گپ میزد امروز خوشی منی خبر است و ما
مرد بیخی من شاق لگید. واقعا گفت یک چیز بسیار امیزینگ بود، تعجب آور بود که یعنی دیروز من که از ما صحبت کرد درباره فلان نفر گپ میزنی. یعنی فلان نفر خو فوت کرد. دنیا لیتر سبایش یا سبایی است بچه. کوچی منی خبر بود. شما چی معلوم است ما تا اونجا بور میش خبر بود. شما چی خبر هستید؟ بس برنامه ریزی پلانینگ منی برای دنیای خون. البته کردیم، نمیگم نکنیم. برای اونی چی پلانینگ کنیم؟ اگر اعتقاد داری، بلیف داری برای قیامت، بعد از که مرگ تو باید زاد و راه وسایلی باید جمع داشته باشی یا نه؟ این نمازها ما میخوانیم باید بخوانیم، لیکن بهترین چی از آن بهترین چی الله است. مجالس حسین است. قربانتشونم حسین. یا حسین تو چقدر هستی کریم هستی. مصیبت را هم تو بینگر، قربانی را هم تو بینگر، اولادهای خو هم تو قربان کن. رسی دو دنیا کی فایده بھی کرنا موها. عجیب خاندان ہے، عجیب واقعی.